ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. چنان که شنوندگان عزیز می‌دانند، ما در گفتار پیشین به آنجا رسیدیم که پیران و گودرز کشواد نامه نوشت و از او خواست که بیش از این تخم کینه نکارد. نامه را پسر پیران رویین و گودرز آورد. پیران سر نامه باز کرد، آن را بخواند، از گفتار و پند خوب نامه بسی شاد شد. اما پس از یک هفته و پیران پاسخ نامه نوشت و او را بیمایه خواند و سخنهای چرب و نرمش باور نکرد و از او کین و پیکار خواست، زیرا میخواست کین 70 گرام پسر را از او بکشد و گرد توران را به آسمان برآورد. پس نامه را برای این داد تا به پدرش پیران بیاورد. پیران نامه را خواند، رویش چون قیر گشت، دلش در نهیب افتاد و از افراسیاب یاری خواست. و اکنون دنباله داستان را بشنوید. گویندگان بیرنگ کوهدامنی، ساربان، گلنیسا زمانی و خیرالله ابراهیم. پاسخ پیغام پیران از افراسیاب. بفرمود تا باز گردد به جای، سوی گرد پیران فرخنده رای. چنین داد پاسخ که او را بگوی، که ای گرد نامآور راستگوی. تو تا زادی از مادر پاکتن، سپر کرده پیشم تن خویشتن. تو را بیشتر نزد من دستگاه، تویی برتر از پهلوانان بجا. همیدون به هر کار با گنج خویش، گزیده ز بهر من این رنج خویش. تو بردی ز چین تا به ایران سپاه، تو کردی دل و بخت دشمن سیاه. توی مهتر و پهلوان زمین، که بادا به جانت هزار آفرین. ز تور و پشنگ اندر آیی به مهر، چو تو پهلوان بر نیارد سپهر. نبیند سپه چون تو سالار نیست، نبندد کمر
چون تو هوشیار نیست. نخستان که گفتی من از انجمن، گنهکار دانم همی خویشتن. که کیخسرو آمد ز توران زمین، به ایران و بر ما بگسترد کین. بدان من که شاهم نیازرده ام، به دل هرگز این یاد ناورده ام. نباید که باشی بر این تنگ دل، به تیمار داری پر از ننگ دل. کجا بودنی باشد از کردگار، نباید ورا هیچ آموزگار. که کیخسرو از من نگیرد فروغ، نبیرم مخوانش که باشد دروغ. نباشم من او را به گیتی نیا، نجویم همی زین سخن کیمیا. بر این کار او کس گنهکار نیست، مرا با جهاندار پیکار نیست. چون این خواست و این بودنی کار بود، مرا بر دل از تو چه آزار بود. و دیگر که گفتی ز کار سپاه، ز گردیدن چرخ خورشید و ماه. به یکسان نگردد سپهر بلند، گهی شاد دارد گهی مستمند. گهی با می و رود و رامشگران، گهی با غم و گرم و رنج گران. تو دل را بدین کار خسته مدار، روان را بدین بند بسته مدار. نبشته چنین است کار نبرد، ز هر سو همی گردد این تیزگرد. همی برکشد تا به خورشید بر، همی اندر آرد ز خورشید سر. سخن گفتن کشتگان گشت خواب، ز کین برادر تو سر بر متاب. دلی کو ز درد برادر شخود، دوای پزشکان بدو نیست سود. سه دیگر که گفتی که خسرو ز گاه، به جنگی در آید همی با سپاه. جز آن است کآمد تو را آگهی، که کیخسرو آید ز شاهنشهی. که طوس سپهبد همی با سپاه، به سوی دهستان برآمد ز راه. مبیناد هرگز کس آن روزگار، که او پیش دستی نماید به کار. که من خود برانم کز ایدر پگاه، بدان سوی جیحون گذارم سپاه. نه گودرز مانم نه خسرو نه طوس، نه گاه و نه تاج و نه لشکر نه کوس. به ایران بران گونه رانم سپاه، کز این پس نبیند کسی تخت شاه. به کیخسرو از من نماند جهان، به سر بر فرود آیمش ناگهان. به خنجر بران سان ببرم سرش، که گرید برو زار جان پرورش. مگر کاسمانی دگر گونه کار، فراز آید از گردش روزگار. تو را ای جهان دیده سرفراز، نکرده است یزدان به چیز نیاز. ز مردان و از گنج و نیروی دست، همه هرچه خواهی تو را نیز هست. یکی لشکر نامور 30,000، دلیر و خردمند و گرد و سوار. فرستادم اینک به نزدیک تو، که روشن کند جان تاریک تو.
که از ایرانیان 10 و ز ایشان یکی، به چشم یکی 10 بود اندکی. چون نزدیکت آیند روزی مپای، سر و تاج گودرز بگسل ز جای. همان کوه کو گرد دارد حصار، به اسپان جنگی ز پای اندر آر. مکش دست از ایشان به خون ریختن، چو پیروز باشی به آویختن. فرستاده بشنید پیغام شاه، بیامد بر پهلوان سپاه. چو بشنید پیران سپه را بخواند، فرستاده از بن سخن باز راند. سپه را همه سر به سر داد دل، شدند از غمان یکسر آزاد دل. نهانی روانش پر از درد بود، پر از خون دل و رخ پر از گرد بود. که از هر سوی لشکر شهریار، همه کاسته دید بر کارزار. هم از شاه ایران دلش بود تنگ، بترسید کاید یکایک به جنگ. به یزدان چنین گفت کای کردگار، چه مایه شگفت اندرین روزگار. کرا برکشیدی تو افگنده نیست، جز از تو جهاندار و پاینده نیست. ز خسرو نگر تا بدین روزگار، که دانست کاید یکی شهریار. نگه کن بدین کار گردنده در، مران را که از خویشتن کرد بر. برآرد گل تازه از خار خشک، شود خاکش از بخت بیدار مشک. شگفتی بران کن که آزاد مرد، همیشه دل خویش دارد به درد. میان نیا و نبیره 2 شاه، ندانم چرا باید این کینگاه. 2 شاه 2 کشور چنین جنگ جوی، 2 لشکر بروی اندر آورده روی. چه دانم سرانجام این کارزار، که را برکشد گردش روزگار. پس آنگه به یزدان بنالید زار، که ای روشن دادگر کردگار. گر افراسیاب اندرین کینگاه، ابا نامداران توران سپاه. بدین رزمگه کشته خواهد شدن، سر بخت ما گشته خواهد شدن. چو کی خسرو آید از ایران به کین، بدو باز گردد سراسر زمین. روا باشد ار خسته در جوشنم، برآرد روان کردگار از تنم. مبیناد هرگز جهان بین من، گرفته کسی راه و آیین من. کرا گردش روز با کام نیست، ورا مرگ با زندگانی یکیست. رزم ایرانیان و تورانیان به انبوه. چو گستود خورشید دیبای زرد، بجوشید دریای دشتی نبرد. درویه ز لشکر برآمد خروش، زمین آمد از نعل اسپان به جوش. سپاه اندر آمد ز هر سو گروه، بپوشید جوشن همه دشت و کوه. 2 سالار هر 2 بسانی پلنگ،
فراز آوریدند لشکر به جنگ، به کردار باران ز ابری سیاه، ببارید تیر اندر آن رزمگاه. جهان چون شبی بهمن از تیرمید، چه ابری که باران او تیر روتید. زمین آهنین کرده از پان به نعل، برو دست گردان به خون گشته لعل. ز بس کشتگان اندر آن رزمگاه، بریده سرانشان فگنده برا. برآورد گه جای گشتن نماند، پی اسب را برگذشتن نماند. زمین لالگون شد هوا نیلگون، برآمد همه موج دریای خون. دو سالار گفتند اگر همچنین، بدارند گردان بدین دشت کین. شب تیره را کس نماند بجای، جز از چرخ و گیتی و کیهان خدای. چو پیران چنان دید جای نبرد، به ضحاک فرمود و فرشید ورد. که چندان کجا با شما لشکر است، کسی کو بدین رزمگه در خور است. سواران ببخشید تا بر سه روی، شوندند در این رزمگه جنگ جوی. وز ایشان گروهی که بیدارتر، سپه را ز دشمن نگهدارتر. بدیشان سپارید پشتی سپاه، شما بر درویه بگیرید راه. به ضحاک فرمود تا سوی کوه، برد لشکری خویش را هم گروه. همیدون سوی رود فرشید ورد، برد تا برآرد ز خورشید گرد. چو آن نامداران توران سپاه، کشیدند آن لشکری کینه خواه. نوندی برافکند پس دیدبان، از آن دیدگه تا بری پهلوان. نگهبان گودرز خود با سپاه، همی داشت هر سو به دشمن نگاه. درویه چو ضحاک و فرشید ورد، ز راهی کمینگه گشادند گرد. سواران ایران برآویختند، همی خاک با خون برآمیختند. نوندی بیامد ز هر سو دوان، به آگاه کردن بری پهلوان. نگه کرد گودرز تا پشت اوی، که دارد ز گردان پرخاش جوی. گرامی پسر شیر هرزه هجیر، و پشتی پدر بود با تیغ و تیر. بفرمود تا شد ز پشتی سپاه، بری گیو گودرزی لشکر پناه. بگوید که لشکر سوی رود و کوه، به یاری فرستد گروه ها گروه. و دیگر بفرمود گفتن به گیو، که پشتی سپه را یکی مرد نیو. گزیند سپارد به او جای خویش، وز آنجا نهد پیشتر پای خویش. هجیری دلاور ببسته کمر، چو بشنید گفتار فرخ پدر. بیامد به نزد برادر دمان، بگفت آن کجا گفته بود پهلوان. چو بشنید گیو این سخن بردمید، ز لشکر یکی نامور برگزید. کجا نام او بود فرهاد گرد، بخواند و سپه یک سر او را سپرد. 200 کار دیده دلاور سران، بفرمود تا زنگه شاوران. برد تاختن سوی فرشید ورد،
برانگیزد از کوه و از آب گرد. ز گردان 200 با درفشی چوباد، همیدون به گرگین میلاد داد. به بیژن چنین گفت که شیر مرد، توی ببر درنده روزی نبرد. کنون شیر مردی به کار آیدد، که با دشمنان کارزار آیدد. از ایدر برو تا به قلب سپاه، ز پیران بدان جایگه کی نخواه. که پشتی همه شهر توران بدوست، چو روی تو بیند بدرد پوست. بگفت این سخن پهلوان با پسر، پسر جنگ را تنگ بسته کمر. چو بشنید جنگی برانگیخت اسب، برون شد به کردار آذرگشسب. سواران پس از میمنه میسره، بفرمود خواندن همه یکسره. گرازه برون آمد و گستهم، هجیر سپهدار و بیژن به هم. از آنجا سوی قلب توران سپاه، جوانزادگان برگرفتند راه. به کردار شیران بروزی شکار، بران باد پایان آهخته خار. میان سپاه اندرون تاختند، ز کینه همه دل بپرداختند. همه دشت بر گستوان ور سوار، پراگنده گشته گهی کارزار. چه مایه فتاده به پای ستور، کفن جوشن و سینه شیر گور. رزم گیو و پیران و فروماندن اسب گیو. چو رویین پیران ز پشت سپاه، بدید آن تکاپوی و گرد سیاه. بیامد ز پشت سپاه بزرگ، ابا نامداران به کردار گرگ. برآویخت برسان شرزه پلنگ، بکوشید و هم بر نیامد به جنگ. بیفکند شمشیر هندی ز مشت، به نومیدی از جنگ بنمود پشت. سپهدار پیران ز کسهای خویش، بماند آن زمان خیره بر جای خویش. چو گیو آنگهی روی پیران بدید، عنان را سوی جنگ او برکشید. از آن مهتران پیش پیران 4، به نیزه ز اسپ اندر افکند خار. بزه کرد پیران ویسه کمان، همی تیر بارید بر بدگمان. سپر بر سر آورد گیو سترگ، به نیزه در آمد به کردار گرگ. چو آهنگ پیران سالار کرد، که با وی بجوید به نیزه نبرد. فرو ماند اسپش همیدون به جای، از آنجا که بد پیش ننهاد پای. یکی تازیانه بران تیز رو، بزد خشمگین نام بردار گو. بجوشید و بگشاد لب را ز بند، به نفرین دژخیم دیو نژند. بیفکند نیزه کمان برگرفت،
یکی درغه گرگ بر سر گرفت. کمان را به زه کرد و بگشاد پر، که با دست پیران بدوزد سپر. بزد بر سرش 4 تیر خدنگ، نبود کارگر تیر بر مرد جنگ. همیدون 3 چوبه بر اسب سوار، بزد گیو پیکان جوشن گذار. نشد اسب خسته نه پیران نیو، بدانجا رسیدند یاران گیو. چو پیران چنان دید کینه فزود، در آمد بر گیو برسان دود. بران تا کند خسته مر گیو را، شکسته کند لشکر نیو را. همیدون بشد گیو برسان دود، به نیزه ز سر خود پیران را بود. ولیکن نیامد به پیران گزند، دل گیو از آن کار شد دردمند. به نزدیک گیو آمد آنگه پسر، که ای نام بردار فرخ پدر. من ایدون شنیدستم از شهریار، که پیران فراوان کند کارزار. ز چنگ بسی تیز چنگ اژدها، مرو را بود روز سختی رها. سرانجام بر دست گودرز هوش برآید، تو ای باب چندین بکوش. که او را زمانه نیامد فراز، چه پیچی تو او را به سختی دراز. پس اندر رسیدند لشکر به گیو، پر از خشم و کینه دلیران نیو. چو پیران چنان دید برگشت از اوی، سوی لشکر خویش بنهاد روی. خروشان پر از درد و رخساره زرد، به نزدیک لحاک و فرشید ورد. چنین گفت که نامداران من، دلیران و خنجر گزاران من. شما را ز بهر چنین روزگار، همی پرورانیدم اندر کنار. کنون چون به جنگ اندر آمد سپاه، جهان شد ز دشمن به ما بر سیاه. ندیدم کسی کز پی نام و ننگ، به پیش سپاه اندر آید به جنگ. چو آواز پیران به دیشان رسید، دل نامداران ز کین بردمید. برفتند و گفتند اگر جان پاک، نباشد به تن نیست مان ترس و باک. ببندیم دامن یک اندر دگر، نشاید از این کین گشادن کمر. سوی گیو لحاک و فرشید ورد، برفتند و جستند با او نبرد. بیامد بر گیو لحاک نیو، یکی نیزه زد بر کمربند گیو. همی خواست کو را رباید ز زین، نگونسار ز اسپ افکند بر زمین. به نیزه زره بردرید از نهیب، نیامد برون پای گیو از رکیب. بزد نیزه پس گیو بر اسپ اوی، ز درد اندر آمد تکاور بروی. پیاده شد از اسپ لحاک مرد، فراز آمد از دور فرشید ورد. بران نیزه گیو تیغی چو باد، بزد نیزه ببرید و او گشت شاد. چو گیو اندران زخم او بنگرید، عمودی گران از میان برکشید. بغرید چون تیز دم اژدها، بزد
خنجر آمد ز دستش رها. سبک دیگری زد به گردنش بر، که آتش ببارید بر تنش بر. بجوشید خون از دهان تا جگر، تنش سست‌تر گشت و شد خیره سر. چو گیو اندرین بود ضحاک زود، نشست از بر بادپایی چو دود. ابا گرز و با نیزه برسان شیر، بر گیو رفتند هر دو دلیر. ز یارانش گیو آنگهی نیزه خواست، همی گشت هر سو چپ و دست راست. بر ایشان نهاد از دو رویه نهیب، یکی را نیامد سر اندر نشیب. بدو گفت کاری نو آمد به روی، مرا زین دلیران پرخاش جوی. نه از شهر توران سران آمدند، که دیوان مازندران آمدند. سوی راست گیو اندر آمد چو گرد، گرازه به پرخاش فرشید ورد. ز پولاد در دست رومی ستون، به زیر اندرون باره‌ای چون هیون. گرازه چو از باد بگشاد دست، به زین بر شد آن ترک بیدار پست. بزد نیزه‌ای بر کمربند اوی، زره بود و نگسست پیوند اوی. یکی تیغ در دست بیژن چو شیر، بیامد به پشت گرازه دلیر. بزد بر سر و ترگ فرشید ورد، زمین را بدرید ترگ از نبرد. همی کرد بر تارکش دست راست، ز اسپ اندر آمد نبود آنچه خواست. ز توران سپاه اندر ایمان چو گرد، بیامد دمان تا به جای نبرد. عمودی فروهشت بر گستهم، که تا بگسلاند میانش ز هم. به تیغش برآمد به دو نیم گشت، دل گستهم زو پر از بیم گشت. به پشت یلان اندر آمد هجیر، ابر اندر ایمان ببارید تیر. خدنگیش بر زین و بر گستوان، بزد اسب بیگانه گشت از روان. پیاده شد از اسب مرد سوار، سپر بر سر آورد و برخاست خوار. ز ترکان برآمد سراسر غریو، سواران برفتند برسان دیو. مرو را به چاره ز آوردگاه، کشیدند از آن روی پیش سپاه. ز شبگیر تا شب برآمد ز کوه، سواران ایران و توران گروه. همی گرد کینه برانگیختند، همی خاک با خون برآمیختند. ز اسپان و مردان همه رفته هوش، دهن باز مانده ز بانگ و خروش. پیمان کردن گودرز و پیران به جنگ 11 رخ. چروی زمین شد برنگ آبنوس، برآمد ز هر دو سپه بوق و کوس. ابر پشت پیلان تبیر زنان، از آن رزمگاه بازگشته دمان. بران برنهادند هر دو سپاه، که شب بازگردیم از رزمگاه. گزینیم شبگیر مردان مرد،
که از ژرف دریا برآرند گرد. 2 سالار هر دو ز کینه بدرد، همه روی برگاشتند از نبرد. یک سوی کوهی کنابت برفت، یک سوی ریبت خرامید تفت. همانگه طلایه ز لشکر براه، فرستاد گودرز سالار شاه. به گودرز پس گیو گفت ای پدر، چی آمد مرا از شگفتی بسر؟ چو من حمله بردم به توران سپاه، دریدم صف و برکشودند راه. به پیران رسیدم نوندم به جای، فرو ماند و ننهاد در پیش پای. چنانم شتاب آمد از کار خویش، که گفتی ببرم سر از یار خویش. پس آن گفته ای شاه بیژن به یاد، همی داشت آن راز بر من کشاد. که پیران به دستی تو گردد تباه، از اختر چنین بود گفتار شاه. بدو گفت گودرز کو را زمان، به دستی من است ای پسر بیگمان. از او کینی 70 پوری گزین، بخواهم به زوری جهان آفرین. برفتند و شبگیر باز آمدند، پر از کینه و رزم ساز آمدند. به سالار برخواندند آفرین، که ای نامور پهلوانی زمین. شبت خواب چون بود و چون خواستی، ز پیکار بر دیل چه آراستی؟ بدیشان چنین گفت پس پهلوان، که ای نامداران فرخ گوان. سزد گر شما بر جهان آفرین، بخوانید روز و شبان آفرین. که تا این زمان هر چی رفت از نبرد، به کامی دلی ما همه گشت کرد. فراوان شگفت رسیدم به سر، ندیدم جهان را مگر برگذر. چو ما چرخی گردان فراوان سریشت، درود از کجا بارزو خود بکیشت. نخستین که ضحاک بیدادگر، ز گیتی به شاهی برآورد سر. چی مایه جهان را به سختی بداشت، جهان آفرین زو همه درگذاشت. فریدون فرخ شهی دادگر، ببستند در آن پادشاهی کمر. همه بند آهرمنی برگشاد، بیاراست گیتی سراسر بداد. ز ضحاک بدگوهری بدمنیش، که کردند شاهان ورا سرزنیش. به افراسیاب آمد آن بدخویی، بدیدن نبیند رخی نیکویی. چو در شهر ایران بگسترد کین، بگشت از رهی داد و آیین و دین. سیاوخش رد را به فرجام کار، بکشت و برآورد از ایران دمار. وزان پس کجا گیو از ایران براند، چی مایه به سختی به توران بماند. نهالیش از خاک و بالینش سنگ، خوریش گوشتی نخچیر و پوشیش پلنگ. همه رفت گم بوده چون بیهوشان، که یابد ز کیخسروان جان نشان. یکایک چون نزدیکی خسرو رسید، برو آفرین کرد کو را بدید. وز آنجا به ایران نهادند روی، خبر شد به پیران پرخاش جوی. سبک با سپاه اندر آمد برا، که هر دو کندشان بره بر تباه. بکرد آنچی بودش ز بد دسترس، جهاندارشان بود نگهدار و بس. وزان پس به کین سیاوش سپاه، سوی کاسرو اندر آمد برا. بلادن که آمد سپاهی گشن، شبیخون به ایران به جنگی پشن. که چندین پسر پیش من کشته شد، دلی نامداران همه گشته شد. وریدون که پیران از آن گفتی خویش، نگردد کند جنگ را دست پیش. پذیرفتمین از شما سر به سر، که من پیش بندم بر این کین کمر. ابا پیر سر تن بر این رزمگاه، به کشتن دهم پیش ایران سپاه.
من و گرد پیران و رویین و گیو، یکایک بسازیم مردانی نو. که کس در جهان جاویدانن نماند، بگیتی زما جز فسانن نماند. همان نام بهتر کی ماند بلند، کی مرگ افکند سوی ما هم کمند. زمانه به مردن به کشتن یکیست، وفا با سپهری روان اندکیست. شما نیز باید که هم زین نشان، ابا نیزه و تیغ و مردم کشان. به کینه ببندید یک سر کمر، هر آن کس که هست از شما کینه‌ور. که دولت گرفته است از ایشان نشیب، کنون کرد باید بدین کین نهیب. بگفت این سخن سر به سر پهلوان، به پیش جهان دیده فرخ گوان. برو سر به سر خواندند آفرین، که ای نیک دل مهتری پاک دین. هم از سر به سر ما تو را بنده ایم، همه دل به مهری تو آگنده ایم. گریدون که پیران زی توران سپاه، سران آورد پیش ما کینه خواه. زی ما 10 مبارز و زیشان 1000، نگر تا کی پیچد سر از کارزار. وریدون که لشکر همه همگروه، به جنگ اندر آرد به دشت و به کوه. زی کینه همه پاک دل خسته ایم، کمر بر میان جنگ را بسته ایم. فدای تو بادا همه جان ما، سراسر برین است پیمان ما. چو گودرز پاسخ بدین سان شنید، شدن در دلش روشنایی پدید. سپه را بفرمود که از جای خیش، نباید که یک تن نهد پای پیش. سپهدار چون گستهم را بخواند، بس پند و اندرز با او براند. بدو گفت زینهار بیدار باش، سپه را ز دشمن نگهدار باش. وریدون که آید ز توران زمین، شب ناگهان تاختن از کمین. تو باید که پیکاری مردان کنی، به جنگ اندر آهنگ گردان کنی. وریدون که از ما بدین رزمگاه، بد آگاهی آید ز توران سپاه. که ما را به آوردگه برکشند، سری بیتنان من به توران کشند. سپه را نگر تا نیاری به جنگ، 3 روز اندر این کار باید درنگ. 4م خود آید به پشت سپاه، شه نام بردار با فر و چاه. چو گفتار گودرز زان سان شنید، سریشکش زمشگان بروخ برچکید. پذیرفت سر تا به سر پندی اوی، همه جوست از آن کار پیوندی اوی. به گودرز گفت آنچه فرمان دهی، میان بسته دارم بسانی رهی. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.